تک تک شماها در معرض دیابتید، به خاطر اینکه تحقیقات نشون داده آمار ابتلای به دیابت در دنیا در حال افزایشه و الان بیش از 500,000,000 نفر مبتلا به دیابت هستند و این بیماری مدرن دائما در حال افزایش پیدا کردنه و در دنیای مدرن هی بیماری هم داره شدیدتر میشه. احسان میرزایی هستم، نویسنده، مدرس و محقق حوزه طب سنتی. حتما این ویدیو رو راجع به دیابت لایک بکنید، برای هموطنان ارسال بکنید، چون بسیار بسیار مطالب مهمی رو میخوام بهتون ارائه بکنم. اول این رو بدونید که دیابت دسته‌بندیش در طب سنتی اینجوریه که جزو بیماری‌های کلیه اول میره دسته‌بندی میشه. رفرنس کتاب طب اکبری مرحوم محمد ارزانی که اونجا دسته‌بندیش کرده دیابتیس رو در بیماری‌های کلیه و کلیه در بروز بیماری دیابت بسیار نقش داره و دیابت به نوع سرد و گرم دسته‌بندی میشه. دونستن این دسته‌بندیه در درمان بسیار به تو کمک میکنه، چون خیلی ها متصورن که دیابت فقط نوع سرده و باید گرمی استفاده کرد، در حالی که نه، هم دیابت سرد داریم و هم دیابت گرم و هم دیابتی که مربوط به کلیه باشه. پس مراقبت اینها در پیشگیری از بروز دیابت بسیار مهم هستند. پرهیزاتی که من به شدت توصیه میکنم برای کنترل قند خونتون دیابتیا داشته باشید اینها هستند. ببین، اینها رو مطلق بگذارشون کنار. روغن‌های صنعتی، سیب زمینی، ماکارونی، قارچ، نان سفید و صنعتی، شکلات، قهوه، نسکافه و محصولات کارخانه‌ای، چون پرسیویرنس ها و یا همون نگهدارنده هایی که و یا طعم دهنده ها و یا مواد متعددی که به محصولات کارخانه‌ای میزنن، تحقیقات نشون داده که یکی از عوامل بروز دیابت میتونن باشن. پس سعی بکن که از این محصولات کارخانه‌ای تا اونجایی که میشه استفاده نکنی و استفاده حداقلی داشته باشی. من میخوام یک وعده غذایی صبحونه نهار شام بدم برای دیابتی ها برای کنترل دیابت، چه دیابت سرد چه دیابت گرم مفید باشه و البته برای تقویت کلی افراد دیابتی هم مواردی رو خدمتشون عرض خواهم کرد. منتها برای اینه که این ویدیوی ارزشمند برسه به هموطنای دیگه، لطفاً لایک، سابسکرایب و ارسال این ویدیو برای هموطنای دیگه لطفاً فراموش نشه. متشکرم. توی برنامه غذایی صبحانه دیابتیا، صبح که از خواب بیدار میشن میتونن به عنوان ناشتایی به مدت 3 هفته که اینو باز دوباره یه استوب داشته باشن، 2 هفته انجام ندن، دوباره یه 3 هفته انجام بدن. استفاده از بامیه است. 2 تا دونه بامیه رو حلقه حلقه بکنید و یا اینکه میتونید بامیه رو بگیرید، بشورید، بگذارید یه جایی خوش بشه، آسیابش بکنید و در فصول مختلف ازش استفاده بکنید. اما با بامیه تازه این کار رو بکنید. 2 تا بامیه رو حلقه حلقه بکنید، آب جوش بریزید، درشو بگذارید تا صبح بمونه. صبح ناشتا این یه استکانی که توش آب جوش ریختید رو ناشتا ازش میل بکنید. در کاهش و مدیریت قند خون چه دیابت سرد چه دیابت گرم بسیار بسیار بهتون کمک کننده است. دیابتی‌های عزیز، برای آغاز روزشون، اونایی که دیابت‌های سرد دارن، تفاوت دیابت سرد با گرم چیه؟ این که دیابت گرم گرگرفتگی در بدن وجود داره، سوزش کف پا وجود داره، عصبی شدن، داد زدن وجود داره، خیلی فرد عصبی، دهنش تلخه، زبانش دائما خشک، نیمه شب تشنش میشه. اما در دیابت سرد ورم با سردی اندام، بیانگیزگی و رخوت، زبان حتی روش سفید هست، آب از دهن میره و ملمس، یعنی وقتی که دست میزنی به بدن فرد بدنش سرده، برعکس دیابت گرم که بدنش بسیار گرمه. برای دیابت سردی ها من توصیه میکنم که صبح ناشتا شنبلیله و مویز رو به نسبت، سبزی شنبلیله خشک شده و مویز رو به نسبت با هم ترکیب بکنن و خوب به هم بکوبن تا مثل یه قرص مانند، یعنی یه ترکیب بشه که قرصش بکنن. این قرص مانندی که درست کردن و صبح ناشتا 3 تا دونه به اندازه 3 تا دونه نخود میشه گفت، یا 3 تا دونه قرص ازش استفاده بکنن. در کنترل قند خونشون فوق العاده است. این هم به مدت 1 ماه ازش استفاده بکنن.
و اما صبحانه‌ای که برای افراد دیابتی توصیه میشه، توصیه میکنم که از نان جو و یا ترکیب نان جو و گندم استفاده بکنن که هم لاغر کننده است برای افرادی که خیلی چاق هستن، به خصوص دیابت سرد که خب چاقتر هم هستن، فوق‌العاده است، هم لاغرشون میکنه. و هم این که اگر خواستن پنیر استفاده بکنن، پنیر استفاده بکنن که همراهش در دیابت سرد گردو باشد و در دیابت گرم به هیچ وجه از گردو استفاده نکنن برای وعده صبحانه. در فصل تابستون استفاده از شاتوت و توت برای وعده صبحانه بسیار عالی است و همچنین میتونید از شیر بادوم استفاده بکنید، یعنی 14 تا بادوم آسیاب بکنید با یه مقداری عرق بیدمشق، صبح ناشتا جرعه جرعه ازش استفاده بکنید برای آرامش اعصاب و انرژی بخشی به بدن هم بسیار عالی است. خب حتی اگر بخواید میتونید برای وعده صبحانه‌تون از شیر شتر استفاده بکنید، از سیرابی شیردان استفاده بکنید، از تخم مرغی که سفیدش رو در حقیقت دور بریزید، از زرده عسلی تخم مرغ استفاده بکنید که در روغن زیتون تفت دارید، چون اصلاح روغن در دیابتی‌ها بسیار بسیار مهمه، چون مشکل کبدی دارن حتما باید از روغن‌های طبیعی استفاده کنن، روغن زیتون، روغن دنبه، روغن زرد، این روغن‌های لطیفی که برای دیابتی‌ها معمولا توصیه میشه و به خصوص روغن زیتون. در وعده غذایی ناهار و شامتون آش آبگوره رو توصیه میکنم. در هفته سعی بکنید حداقل 2 الی 3 نوبت از آش آبگوره استفاده بکنید، به خصوص در کنترل دیابت گرم. آش جویی که نخود داشته باشد، سبزی شنبلیله داشته باشد، سبزی گشنیز داشته باشد و آلو و بامیه، از این آش به عنوان یک وعده غذاییتون و یا در هفته 3 الی 4 نوبت از این آش توصیه میکنم استفاده بکنید. اونایی که دیابت سرد دارن میتونن سبزی شنبلیله‌ش رو بیشتر بکنن و سبزی گشنیز رو کمتر. اونایی که دیابت گرم دارن سبزی شنبلیله کمتر، سبزی گشنیز بیشتر و مقدار آبگوره رو در دیابت گرم بیشتر اضافه بکنن. در هفته 3-4 نوبت اگر از این غذا استفاده کنید در کنترل قند خون خیلی به شما کمک خواهد کرد. برخی از دوستان به اشتباه دارن توصیه میکنن این موارد رو و میگن که با این راهکارها دیابت درمان میشه، اما این رو خیلی صادقانه خدمتتون عرض بکنم، اگر نگاه علمی کسی داشته باشه نمیشه گفت که همه دیابت ها درمان میشن و در اکثر موارد دیابت درمان شدنی نیست. ما با این روش ها فی الواقع داریم کنترل میکنیم میزان قند خون رو. برای کنترل قند خونتون چه دیابتی چه غیر دیابتی، ممکن است یه نفر بگه من میخوام کنترل قند خون داشته باشم، دیابتی هم نیستم اما قند خونم یه مقداری بالا بوده، توصیه میکنم از برنج قهوه‌ای استفاده کنید و تعداد قاشقاتون رو بشمارید. مثلا من توصیه میکنم در یک وعده غذایی 5 الی 7 قاشق غذاخوری برنج استفاده بشه. استفاده از خورش کدو در وعده غذایی نهار و شام، چه کدو حلوایی چه کدو خورشتی که در هر دو فصل وجود داره، در فصول سرد کدوی حلوایی، در فصول گرم کدو خورشتی. استفاده از کدو از هر دو نوعش، چه پخته شما استفاده بکنید و یا اینکه خورش کدو درست بکنید به علاوه بامیه و یا بدون بامیه، در کنترل دیابت به دیابتی‌ها بسیار کمک میکنه. دیگه توصیه میکنم که خورش آلو اسفناج داشته باشید، دیابتی‌ها به خصوص دیابت گرم از این استفاده بکنن. اشکنه کشک درست بکنید به علاوه نانجو و یه مقداری سبزی شنبلیله، باز همه دیابتی‌ها میتونن برای کنترل قند خونشون از این اشکنه هم بهره ببرن. دیابتی عزیز، اگر که تو یبوست داشته باشی و یبوست رو برطرف نکنی قطعاً قند خونت هم پایین نمیاد، پس سعی بکن اول یبوست رو برطرف کنی. در صورت یبوستی که در ویدیو دیگر رو قرار دادم لطفاً ازشون استفاده کن. غذای دیگه‌ای که برای وعده نهار و شام توصیه میکنم کوکوی کاهو، کوکوی سبزی شنبلیله، یعنی سبزی کوکویی که 50 تا 60% سبزی شنبلیله باشه، بسیار برای کنترل قند خون که البته در روغن زیتون تفتش بدید. استفاده از نخودآب، خب خیلی از
دیابتی‌ها مشکل نعوذ و اختلال نعوذ و مسائل جنسی هم براشون ایجاد میشه. من یه ویدیو مفصل راجع به این دارم که میتونید مراجعه بکنید. اما به طور کلی نخودآب برای افراد دیابتی برای اینکه اختلال نعوذ، ضعف جنسی و اینها به سراغشون نیاد، توصیه میشه که در هفته 1 الی 2 نوبت حداقل استفاده بکنن. حالا ببینید دیابتی‌ها قاعدتاً مشکل کلیوی هم دارن. برای تقویت کلیتون من توصیه میکنم که روغن مالی بکنید کلیتون رو با روغن زیتون. به عنوان چای روزانه حداقل 2 الی 3 بار 5 الی 7 میوه نسترن رو بجوشونید 10 الی 15 دقیقه چایش بکنید و در طول روز ازش استفاده کنید. اگه فشار خون داشته باشی فشار خونت هم همین به راحتی کاهش میده و مدیریت میکنه، کبدت رو پاکسازی میکنه، تقویت کلیه میکنه که خونساز خیلی عالی برای دیابتی‌ها محسوب میشه. برخی از همکاران دارن قهوه خرما رو توصیه میکنن. من قهوه خرما رو به طور مکرر توصیه نمیکنم، خیلی مقطعی و کوتاه میشه ازش استفاده کرد چون میتونه عوارض کلیوی هم حتی ایجاد بکنه. برای کنترل قندتون شاید باورتون نشه اما اینو امتحان بکنید. حکما در رساله دلاکیه یکی از حکما هم هست. برای کنترل قندتون حتما به خصوص زخم پای دیابتی سراغتون نیاد. حتما عادت بکنید که هر هفته کف پاتون رو سنگ پا بکشید، چون دیابت میتونه به قلب حمله بکنه پیشگیری میکنه، چون میتونه به حافظه آسیب بزنه پیشگیری میکنه و اجازه بروز زخم پای دیابتی هم نمیده. و ضمن اینی که توصیه میکنم هر 2 هفته 1 بار روغن زیتون هم کف پاتون بمالید، پلاستیک بکشید تا صبح. به عنوان قند روزانه‌تون توت خشک رو جایگزین بکنید و سعی بکنید از شکلات و قند و اینها پرهیز داشته باشید. این دستورات عالی که برای دیابت دادم رو استفاده بکنید و لطفاً اثرش رو بعد از 1 هفته کامنت بکنید. هم انگیزه میشه برای هموطنای دیگه که این سیستم غذایی رو پیاده سازی بکنن و هم این که اگر سوالی راجع به دیابت داشتید سوال بکنید که ما به شما پاسخگو خواهیم بود.